بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. بحث امروزی ما شما در ادامه به اصغای سیستم قلبی وایی است که در لکچرهای قبلی بالای آوازهای قلبی بحث صورت گرفت. آواز اول، دوم، استری، اسفور. در اینجا ما و شما بالای یک تعداد آوازهای غیر نرمال دیگه که در حالات مختلف پاتولوژی به وجود میاد سرش بحث خواهیم کرد. اول میایم سر اوپنینگ سنپ. قسمی که ما و شما در آوازهای قلبی گفتیم که معمولا آوازهای قلبی از اثر بندش یا بسته شدن دستامهای قلبی به وجود میاد. اوپنینگ سنپ برعکس از اثر یک باز شدن دستامهای قلبی به وجود میاد. یعنی یک آوازی است که از اثر باز شدن به وجود میاد. نامش معلوم میشه اوپنینگ سنپ. خویی کدام حالت است؟ دیگه باز یک آواز غیر نرمال است. و این دستامی که آواز تولید میکنه گپ طبیعی است که دستام هم دستام غیر نرمال است. معمولا وقتی که دستام مایترال و دستام ترایکاسپید تضایق پیدا کنه، یعنی استینوتیک شوند، همین خود کسبای از خیلی ها زخیم شد و زخامت کسب کنه، وقتی که اینا باز میشن، از باز شدن به شدت از اینا آواز تولید میشه. این آواز به نام چی یاد میکنه؟ به نام اوپنینگ سنپ یاد میکنه. که این نقطه رو شما باید در نظر داشته باشید که اوپنینگ سنپ یک آوازی است که از اثر باز شدن لیفلیت ها یا دستام‌های قلبی باز با وجود میاد و معمولا در تضایق دستام مایترال و در تضایق دستام ترایکاسپید ای با وجود میاد. دوم آواز اضافی ایجکشن کلک است. ایجکشن کلک برخلاف اوپنینگ سنپ ای در دستام‌های پلمونری و در دستام‌های آورتیک قابل شنیدن است. معمولا این آواز که از اسوان بعد از اسوان شنیده میشه و در پلمونری استینوزیس یا تضایق دستام پلمونری و در آورتیک استینوزیس زیادتری قابل شنیدن است که بعد از اسوانی چی میشه؟ شنیده میشه. ایجکشن کلک یعنی اوپنینگ سنپ از دستام مایترال ترایکاسپید و ایجکشن کلک از دستام‌های پلمونری و آورتا تولید میشن. این آوازهای اضافی قابل تولید است. خب یک آواز دیگه است به نام پریکاردیال رپ. پریکاردیال رپ مثل قبلا در لکچر قبلی هم سرش بحث داشتیم ما شما. پریکاردیال رپ از اثر مالش دو طبقه پریکارد که اون پریکارد التهابی شده باشه، یعنی پریکاردایتس با وجود آمده باشه، با دمی دو طبقه جداری و حشوی پریکارد که وقتی که اینا یکی بالای دیگه استیکاک پیدا میکنه، از اثر استیکاک از اینا یک آواز تولید میشه که آواز به نام پریکاردیال رپ یاد میکنه. و ما در بحث تنفسی یک آواز دیگر خوانده بودیم به نام پلاورال رپ که ما و شما باید پریکاردیال رپ از پلاورال رپ تفکیک بکنیم. پلاورال رپ از اثر استیکاک دو طبقه جداری و حشوی پلاورا تولید میشه. پریکاردیال رپ از اثر استیکاک دو طبقه جداری و حشوی پریکارد تولید میشه. هر دویش رپ است، وصف تقریبا مشابه داره، ولی چطور ما میتونیم بین از اینا فرق بکنیم؟ فرقشان در یک کلمه بسیار مهم میشه، اوی است که اگر ما بالای مریض تنفسش بند کردیم، با بند کردن تنفس اگر رپ گم شد، به این معنی که پلاورال رپ است. چون وقتی که تنفس ما بند میکنیم دیگه حرکات شش استاد میشه، پلاورا حرکت نمیکنه. پس اگر با بند کردن تنفس رپ بند شد، این پلاورال رپ است. اگر باز دیدیم که مریض تنفسش بند کردیم و در رپ جریان داشت، بازی چی است؟ پریکاردیال رپ می باشه. دیگه ما یک تعداد آوازهای اضافی داریم به نام مرمر. مرمرها از جمله آوازهای غیر طبیعی و اضافی هستند که به مکانیزم های مختلف به وجود میآیند و البته آوازهای اضافی هستند اینا که کدام مکانیزم ها در به وجود آوردن مرمر رول داره. سه گپ بسیار زیاد مهم است. ما در اینجا یک تیوب در نظر میگیریم. سه تیوب داریم. یکی تیوب است به این شکل که تیوب فرض مثال یک تیوب متضایق شده به این شکل. تیوب دو مایتر است که یک فرض مثال توسع پیدا کرده به این شکل. و تیوب سه ما که نرمال است به این شکل. سه تیوب داریم. مرمر به همین سه مکانیزم تولید میشه. در تیوب اولی
که تضایق به وجود وقتی که خون از جمعه در ساحه متضایق که خون جو عبور میکنه، از این ساحه متضایق که خون عبور کرد آواز تولید میکنه. ایره مرمر میگه. یکی در تیوب دوم وقتی که خون جو عبور میکنه در یک ساحه متوسط که برخورد میکنه با دیوالای ساحه، باز هم آواز تولید میکنه. ایره هم مرمر میگه. در تیوب سوم ببینید که نه تضایق است مثل تیوب اول، نه توسط است مثل تیوب دوم. در اینجا سرعت جریان خون سریع میشه. در این تیوب به یک سرعت بالا خون سیر میکنه، باز هم ای آواز اضافی تولید میکنه. ایره هم به نام چی یاد میکنه؟ مرمر یاد میکنه. یعنی مرمر به این سه مکانیزم چی میشه؟ تاسیس میکنه. میایم حالا خب مرمر در داخل ما شما ایره در قلب میشنیم. در قلب چطور ایره ما شما تطبیق بکنیم؟ در قلب ما شما مثل گفتیم که در قلب ما شما دسام داریم. در یک تعداد افراد اشخاص این دسام ها متضایق میشه، مثل همین تیوب اول واره متضایق شد، تنگ شد، خون که از اینجا عبور میکنه آواز تولید میشه، مرمر است. در یک تعداد قلب ها که هست دسام لیک میشه به این شکل. ببخشید که فرض مثال قلب است، این دسام است. این دسام به وجه که بسته شد در وقتش که باید بسته شد بسته نمیشه، باز میمونه لیک میشه مثل تیوب دوم واره. لیک شد باز هم از اینجا خون پس دوباره رجعت یا برگشت میکنه، باز هم آواز اضافی تولید. این مرمر است. در حالت سوم، در این حالت که گفتیم که نه تضایق است در دسام و نه هم کم لیکی یا توسط است، در این حالت سرعت خون زیاد میشه. در کدام حالت هستی؟ در این حالت. مثلا انیمیا، مریض کم خون است، خون کم از در وجود امی خون کم بسیار با سرعت دوران میته در قلب و در رگات، که امی خون کم تیز به قسمت وجود برسه، جریان خون زیاد سریع میشه. یا مثلا تایر توکسیکوز از دیگه بیمار یا بازل متابولیک ریت وجود بلند میره، فعالیت متابولیکی وجود سریع میشه، جریان خون سریع است. امو است که خون به سرعت حرکت میکنه در اجواف قلبی، اونم است که باعث تولید چی میشه؟ آواز اضافی میشه و این آواز به نام مرمر یاد میکنه. وقتی که ما و شما یک مرمر شنیدیم، استاتسکوپ بالای قلب ماندیم، یک مرمر شنیده شد، ما و شما کدام نقاط باید در نظر بگیریم؟ اینتنسیتی یا شدت مرمر باید دیده شود. یکی پچ یا تنین مرمر، کوالیتی یا کیفیتش، لوکیشن مرمر در کجا قرار داره و رادیشن آیا مرمر انتشار داره یا نداره. این چیزا رو ما شما باید در نظر داشته باشیم. از نظر اینتنسیتی یا از نظر شدت، مرمر 6 گرید داره. گرید اول تا گرید 6. هر قدر که از گرید اول به طرف گرید 6 میریم، به همون اندازه مرمر بسیار به یک آواز بلند و بسیار با آسانی شنیده میشه. یعنی گرید اول شاید بسیار ریر است که شنیده شود مرمر. گرید 6 حتی میگن که ما میتونیم که بدون استاتسکوپ که نزدیک صدر مریض هم بکنین، نزدیک صدر بدون اینکه تچ بتین استاتسکوپ، شما آواز مرمر میشنوید. گرید 6 است. یعنی از نظر شدت مرمر به همین 6 گرید تقسیم بندی شده. گرید اولش بسیار ضعیف شنیده میشه، ولی گرید 6ش بسیار به یک آسانی یا با نزدیک کردن استاتسکوپ به صدر مریض ما شما ایره میشنویم. کوالیتی مرمر ما شما باید در نظر بگیرید که مرمر چی رقم کیفیت یا کوالیتی داره. مثلا ماشینری مرمر یک مرمر دوامدار است که این معمولا با شما میخوانید در PDA یا پاتنت داکت سارتریوسیس، یک آفت ولادی قلب است. در او مثلا مرمر شنیده میشه که او مرمر وصف چی داره؟ وصف ماشینری داره. یا مثلا مرمر سافت است، یا مثلا بلوینگ وصف پف کردن نداره. اینی نقاط که مرمر شنیدیم ایده در ذهن داشته باشیم که این مرمر کدام رقم وصف داره. دیگه تایمینگ مرمر در نظر بگیریم. همین مرمر در وقت سیستول شنیده میشه یا در وقت دیاستول. این بسیار داد مهمه. ایره چطور بالا میکنیم؟ ایره فرض کنید که این دسام مایترال است، دسام مایترال متضایق است و وقتی که در متضایق باشه، در وقت دیاستول خون که از اوزین به طرف وتین میاد، در وقت دیاستول اینجا متضایق است، در وقت دیاستول مرمر تولید میشه. این مرمر به نام چی یاد میکنه؟ مرمر دیاستولیک یاد میکنه. برعکس اگر امی دسام مایترال فرض مثال لیک باشه، فرض کنید که لیک از بسته نمیشه صحیح، که لیک بود، در وقت سیستول خون پس برگشت میکنه به طرف بالا، ایره باز به نام چی؟ به نام سیستولیک مرمر یاد میکنه.
اینال ایره ما چطور معلوم کنیم که این مرمر استولیک است یا دیاستولیک؟ همزمانی که ما مرمر با استوسکوپ میشنیم نبض مریض جست میکنیم. اگر مرمر همزمان با نبض مرمر با نبض جست میکنه اونجا مرمر میشنیم همزمان، در این حالت ایره مرمر سیستولیک میگه. در غیر از اگر مرمر همزمان با نبض نداشت بازی مرمر چی است؟ دیاستولیک است. یعنی باید دیگر لوکیشن مرمر در نظر داشت. مرمر در کدام قسمت شنیده میشه؟ مثلا در مسافه چهارم است، مسافه پنجم است، در محل مایترال است، در محل ترایکاسپید است. این نکته را شما باید در ذهن داشته باشیم. و بالاخره رادیشن مرمر ببینیم. مرمر به کدام طرف انتشار داره؟ مثلا کسایی که آورتیک استینوز داره مرمرش به طرف ناحیه گردن انتشار میکنه. کسایی که مایترال دیگورجیتیشن دارن مرمرشون به طرف چی شیر میکنه؟ اگزیلری انتشار میکنه. یعنی انتشار مرمر هم شما باید در ذهن خود داشته باشیم. از نظر گرافیکی مرمرها را به چند گروه تقسیم بندی کردن. کرساندوس تا دیکرساندوس، کرساندو دیکرساندو و پلاتو مرمر. کرساندو ایره میگه که شدت مرمر آستا زیاد شده بر به این شکل. ایره کرساندو مرمر میگه. کم بود شدت آستا زیادی کرساندو مرمر. ببین گراف و طرف بالا سیر کردید. دیکرساندو مرمری است که شدت مرمر آستا چی شده بره؟ کم شده بره. ایره دیکرساندو مرمر میگه. ببین گراف از طرف بالا به طرف پایان سیر کرد. اینجا از پایان به طرف بالا بود. این دیکرساندو مرمر شد. کرساندو دیکرساندو ایره میگه که شدت مرمر اول کم باشه زیاد شد پس دوباره از زیاد به طرف کم شد. مکس میشه. کرساندو دیکرساندو مرمر. و پلاتو مرمر ایره میگه که شدت مرمر از ابتدا تا به انتها یکسان باشه. خط مستقیم. ایره پلاتو مرمر میگه. این کلاسیفیکیشن مرمر از نظر گرافیک است. مرمر همش نمی‌بینی که اول شدتش کم است آستا زیاد میشه، یا اول شدت زیاد است آستا کم میشه، یا اول کم است زیاد میشه پس دوباره کم میشه، یا ای که در سیم پلاتو مرمر است، یعنی هیچ شدتش تغییر نمیکنه. این کلاسیفیکیشن گرافیک مرمر است. دیگه نوع کلاسیفیکیشن مرمرهای فانکشنال و مرمرهای استراکچر است. یک کلاسیفیکیشن دیگه است. مرمرهای وظیفوی و مرمرهای ساختمانی یا استراکچر است. ساختمانی و وظیفوی با این مفهوم که در مرمرهای فانکشنال یا مرمرهای وظیفوی کدام تغییرات ساختمانی در قلب وجود نداره. یعنی به این مفهوم که نه کدام دستام متضایق است نه کدام دستام لیک است. این بنا مرمرهای چی می فانکشنال. اینالی در کدام حالتاشون نمیشه در کمخونی. مثل که تیوب مثال دادم که تیوب نرمال است. تایروتوکسیکوز بیمار وجود سره میشه. تاو داره مریض. تمرین سره میکنه. اکسرسایز میکنه با یک شدت خون در قلب جریان پیدا میکنه. آوازهای اضافی تولید میشه. این بنا چی میکنه؟ فانکشنال مرمر یاد میکنه. ولی ارگانیک مرمرایی که یا استراکچرال مرمرایی است که در وجود تغییرات ساختمانی موجود باشه. مثلا در قلب دستام تضایق است یا لیک است. ایره ما شما باید در نظر داشته باشیم. اینال ما چطور فرق کنیم؟ یک مرمر میشه ما بگیم که این مرمر فانکشنال است یا مرمر استراکچرال است. فرق از روی چند چیز میشه. مرمرهای وظیفه‌ای معمولا با اکسرسایز با فعالیت فیزیکی چی میشه؟ از بین میره. یکی. دو مرمرهای که باز ارگانیک باشه وقتی که ما فعالیت فیزیکی میکنیم اون از بین نمیره بلکه شدتش دیگه هم زیاد میشه. یک فرقش. مرمرهای وظیفوی هیچ رادیشن نداره ولی مرمرهای استراکچر پیشتر گفتیم که انتشارش رو باید در نظر داشته باشین که با کجا انتشار میکنه. انتشار داره. درست. در مرمرهای وظیفوی ترل نیست. ترل پیش ما شما در بحث‌های قبلی خوانده. ترل مرمری که توسط دست ما جست کرده بتونه اون ترل میگه. یعنی مرمر قابل جذب بنا ترل یاد میکنه. مرمرهای وظیفی ترل نداره. و دیگه ای که مرمرهای وظیفوی با تنفس و با تغییر وضعیت بدن در مرمرهای وظیفوی هیچ تغییری نمیه ولی در مرمرهای ساختمانی تغییر رونما میشه. این نکته رو شما باید در ذهن داشته باشیم که فرق بین مرمرهای وظیفوی و مرمرهای ساختمانی در چی است. این بسیار نکته مهم است برای ما شما. مثل که پیشتر گفتیم که ما شما مرمر وقتی که ما شما جذب میکنیم یا مشنویم مرمر ما شما باید اول لوکیشن مرمر ببینیم.
لوکیشن مرمر در کجاست. مثلا ما شما در ترسیب در آناتومی خواندین و در اینجا ما شما بحث کردیم در لکچر قبلی که مثلا به خاطر شنیدن آواز مایترال کجا استاسکوپ مونده میشه، به خاطر تریکاسپید، به خاطر آورتا. اینا اگر ما در ناحیه مایترال یک مرمر میشنیم و طبیعی است مربوط به مایترال میشه. اگر در ناحیه آورتا کدام مرمر میشنیم که طبیعی است مربوط به آورتا میشه. ایره دوم رادیشنش در نظر بگیریم، انتشارش. بیشتر گفتیم که مرمرهای وظیفوی رادیشن نداره ولی مرمرهای استراکچرال یا ارگانیک انتشار داره و انتشار معمولا در سیر جریان خون انتشار پیدا میکنه. چی مفهوم چی معنا داره؟ فرض مثال این دسام است، دسام مایترال است، این دسام لیک است. خون پس که وقتی که برگشت میکنه انتشار مرمر هم به همین طرف میباشه، معمولا به ناحیه اکزیلا. یا مثلا آورتا، دسام آورتا ما شما میبینیم که آورتا از چی بیرون میشه؟ از فرض مثال ای بوتاین است، فرض کنید که ای بوتاین چپ است، از بوتاین چپ چی بیرون میشه؟ آورتا تو بیرون میشه. اینجا دسام ابهر است. این دسام ابهر اگر تضایق داشته باشه تنگ است. خون وقتی که جبور میکنه مرمر تولید میشه. انتشار مرمر هم به همین طرف است، به طرف ناحیه گردن یا نک انتشار پیدا میکنه. تایمینگش در نظر میگیریم که مرمر سیستولیک است یا مرمر دیاستولیک است که ما شما گفتیم اگر مرمر ما شنیدیم همزمان با جس پلس، همزمان که پلس جس کردیم مرمر رو شنیدیم، مرمر سیستولیک است. در غیر از مرمر دیاستولیک است. کوالیتی مرمر ببینید مرمر چه رقم وصف داره، ماشینری است، دوامدار ماشین وری میشه که ماشین چالان باشه، بلوینگ واسه پف کردن نداره. پچ مرمر ببینید که های پچ است یا لو پچ، این در نظر بگیرید. ریلیشن ویت پاستور، امی مرمر مریض که شما میشنه مریض وقتی که تو تغییر وضعیت میکنه امی مرمر هم تغییر میکنه یا نمیکنه، این ما شما در ذهن میگیریم. و دیگه ای که امی مرمر که ما شما میشنیم آیا امی مرمر با تنفس تغییر میکنه یا نمیکنه، این ما شما باید چی میکنیم؟ در نظر باید داشته باشیم. معمولا مرمرایی که در طرف چپ قلب باشن، در طرف چپ قلب مرمرایش در وقت زفیر شدت پیدا میکنه و مرمرایی که در طرف راست است معمولا یا در وقت شهیق شدت از این مرمرا چی میشه؟ بیشتر میشه. دیگر نکته مهمی است که ما شما مثل که بیشتر گفتیم که مرمرها را ما شما تایمینگش هم معلوم کنیم که مرمر سیستولیک است یا دیاستولیک. انال ایره هم ما شما باید بفهمیم که مرمرهای سیستولیک در کدام آفات شنیده میشه، مرمرهای دیاستولیک در کدام آفات شنیده میشه. پان سیستولیک مرمر را میگه در جریان تمام سیستول شنیده میشه، این در تریکاسپید ریگورجیتیشن، در ویزدی، در امار امایترالی گوشتن، در پان سیستولیک است، در تمام وقت سیستول شنیده میشه. ارلی سیستولیک یعنی قبل از سیستول یا در شروع سیستول در ویزدی است. مید سیستولیک در بین سیستول اگر مرمر شنیده میشه او در آورتیک استنوز و در پالمونری استنوز است. و لیت سیستولیک مرمر که در آخر سیستول شنیده میشه مرمر ای در مایترال استنوز است. و همین رقم مرمر دیاستولیک است. مثلا ارلی دیاستولیک در شروع دیاستول اگر مرمر میشنیم او آورتیک ریگورجیتیشن پالمونری ریگورجیتیشن است. در وسط دیاستول اگر مرمر میشنیم او مایترال استنوز است یا اوستنفلون مرمر که در آورتیک ریگورجیتیشن شنیده میشه. و در ختم دیاستول یا در آخر دیاستول اگر ما مرمر میشنیم او مرمر چی است؟ مایترال استنوز است. این هم شما باید در ذهن خود داشته باشید.